سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 7 نوع ماهی که برای سلامتی بدن مضر هستند ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. ماهی‌ها سرشار از پروتئین امگا 3 سالم و مواد مغذی ضروری برای سلامتی قلب هستند. اما باید به این نکته مهم هم توجه کنیم که همه ماهی‌ها مفید نیستند و انتخاب ماهی مضر در واقع میتونه بیشتر از این که مفید باشه ضرر داشته باشه. بنابراین در این ویدیو 7 ماهی رو که از مصرف اون بایستی که خودداری کنید و برخی از بهترین گزینه‌های ماهی و نکات مهمی که هنگام خرید ماهی باید رعایت کنید رو با هم دیگه بررسی میکنیم. ماهی شماره 1 تیلاپیا است. ماهی تیلاپیا یکی از محبوب ترین ماهی‌ها در ایالات متحده است. با این حال در مورد خوردن ماهی تیلاپیا مشکلی وجود داره، چون نسبت امگا 6 نسبت به امگا 3 بیشتره. با این حال مصرف زیاد امگا 6 و کمبود امگا 3 منجر به التهاب، فشار خون بالا و افزایش خطر بیماری قلب میشه. متاسفانه ماهی تیلاپیا دارای امگا 6 زیادیه و امگا 3 کمی داره. در واقع تیلاپیا حاوی بدترین نسبت‌های امگا 6 به امگا 3 در بین ماهی هاست. موضوع نگران کننده دیگه اینه که تیلاپیای وارداتی اغلب از استانداردهای ایمنی پایین‌تر هستند و سازمان غذایی و دارویی امریکا FDA تعدادی از صادرکنندگان رو به دلیل پایین بودن کیفیت کنترل این ماهی‌ها و آلودگی به مواد شیمیایی مضر علامت گذاری کرده است. برخی از این مواد شیمیایی برای کنترل انگل‌ها در استخرهای پرورشی ماهی استفاده میشه. با این حال این مواد میتونن سرطانزا باشن و در بسیاری از کشورها ممنوع شدند. با این حال برخی از پرورش دهندگان ماهی استفاده و فروش اونها رو ادامه میدن. تیلاپیای وارداتی ممکنه حاوی سطوح بالایی از آنتی بیوتیک باشه. استفاده بیش از حد از آنتی بیوتیک ها میتونه منجر به مقاومت آنتی بیوتیکی در بدن بشه و بیماری های مختلفی رو در انسان به وجود بیاره. بنابراین دفعه بعد برای خرید ماهی به فکر انتخاب ماهی سالمتری باشید. ماهی شماره 2 شاهماهی خالمخالی است. یکی از نگرانی‌های اصلی در مصرف ماهی خالمخالی وجود مقدار بالای جیوه در این ماهیه. جیوه یک فلز سمیه که انباشته میشه و منجر به مشکلات جدی سلامتی مانند آسیب‌های عصبی، مشکلات کلیوی و تأخیر رشد در رشد کودکان میشه. ماهی خالمخالی دارای سطوح بالایی از جیوه در مقایسه با سایر ماهی هاست. خالمخالی یک ماهی درنده است، بدین معنی که با دریدن دندانهای خنجریش از ماهی‌های دیگر تغذیه میکنه. به همین دلیل هنگام شکار ماهی‌های دیگر سموم بیشتری رو در بدنش جمع‌آوری میکنه. اگه یک ماده شیمیایی برای چندین دهه ممنوع شده باشد، باز هم میتوان در محیط باقی بمونه و در بافت‌های چربی این ماهی‌ها انباشته بشه. به همین دلیله که باید از مصرف ماهی خالمخالی اجتناب کنید. همونطور که گفته شد در اینجا فقط در مورد ماهی خالمخالی صحبت میکنیم، اما تعدادی از انواع دیگری مانند ماهی‌های آتلانتیک ماکرو وجود دارند که نسبت به ماهی خالمخالی دارای جیوه کمتر و چربی‌های امگا 3 بیشتری هستند. ماهی شماره 3 ماهی نارنجی خشنه. این ماهی به عنوان لجنکش معروفه و میتونه تا 150 سال عمر بکنه. این ماهی تا 30 سالگی بالغ نمیشه. بنابراین اگه این ماهی رو انتخاب میکنید احتمالاً یک ماهی 30 ساله میخواد که در اون به مرور سالها سموم زیادی انباشته شده و این میتونه منجر به سطوح بالایی از آلاینده ها مانند جیوه بشه. همونطور که گفتیم جیوه برای انسان مضره. هنگامی که تجزیه و تحلیل کردن متوجه غلظت‌های جیوه، آرسنیک، کادمیوم و سرب شدند. وقتی صحبت از سموم با فلزات سنگین به میان میآید، این 4 گروه بزرگ شناخته شدند. هنگامی که ما این ماهی‌ها همراه با سموم آنها رو مصرف می‌کنیم، این سموم به سمت بافت‌های چربی حرکت می‌کنند و در اونجا جمع میشن و به چربی‌ها میچسبند و باعث التهاب، کاهش عملکرد سلولی، ایجاد خستگی، مه مغزی، افسردگی و همچنین ایجاد التهاب در دیواره شریان ها میشن که عامل اصلی بیماری قلبی است. جالب توجه است که یک مطالعه ثابت کرد که ماهی نارنجی خشن نر آلودگی بیشتری نسبت به ماده ها دارد. احتمالاً به این دلیلی که ماده ها برخی از آلاینده های خود را هنگام رهاسازی تخم ها از بین میبرند. شماره های 4، 5 و 6 یعنی اره ماهی،
کوسه و کاشی ماهی، همه اینها به دلیل طول عمر طولانی و اینکه از گوشت‌های ماهی‌های دیگه تغذیه می‌کنند، حاوی مقادیر بالایی از جیوه هستند. قبل از دهه 1950 اطلاعات کمی در مورد مسمومیت با جیوه وجود داشت تا اینکه محققان شروع به بررسی میزان بالای مرگ و میر در جمعیت‌های خاصی کردند. امروزه محققان می‌دانند که جیوه در ماهی با افزایش بیماری‌های قلبی عروقی، اختلال در عملکرد سیستم ایمنی و اختلال غدد درونریز مرتبط هستند. شایان ذکر که حوزه منطقه مدیترانه در مقایسه با اقیانوس اطلس دارای مقادیر غیرعادی جیوه بالایی است که در ماهی‌های خود داراست. دلیل آن اینه که دریای مدیترانه حاوی حدود 50% از منابع جیوه جهانه. اما ماهی‌های کوچکتری مانند ساردین، آنچوی و کاد که جوانتر هستند، سطح پایینتری از جیوه و سایر سموم دارند. اینها از جمله شاخصهایی هستند که هنگام انتخاب ماهی باید به اونها توجه کنیم. آخرین ماهی مارماهی می باشه. مارماهی یک غذای لذیذ به نظر میرسه، به خصوص در غذاهای سوشی، اما استفاده از این ماهی ایده خوبی نیست. شاید شنیده باشید که گوشت خام و خون برای انسان سمیه. اگرچه این درسته، اما به راحتی با پخت و پز برطرف میشه. اما با این حال مشکل اصلی مارماهی ها اینه که آنها سموم زیادی رو از محیط خود جذب میکنن. به عنوان مثال وجود مواد کادمیوم که با نرمی استخوان ها مرتبطه و همچنین اختلال در عملکرد لوله های کلیوی نوعی نارسایی کلیه به همراه خواهد داشت. اما خبر خوب اینه که تعدادی گزینه‌های ماهی وجود دارند که برای سلامتی عالی هستند. گزینه‌هایی مانند سالمون، تون، ساردین، آنچوی، کند و قزل‌آلا. این ماهی‌ها سرشار از اسیدهای چرب امگا 3 هستند که باعث کاهش التهاب، کاهش خطر بیماری قلبی و بهبود سلامت مغز میشه. این ماهی‌ها منبع خوبی از پروتئین و سایر مواد مغذی دیگر هستند. ماهی تون منبع خوبی از پتاسیم، منیزیم و ویتامین B12 است. اما ماهی‌هایی که دارای طول عمر بیشتری هستند و حجم بزرگتری دارند، دارای جیوه بالاتری هستند. سعی کنید ماهی تون کوچکتر و جوانتر به نام ماهی تون اسکایپ جک رو انتخاب کنید. اسکایپ جک اغلب در کنسرو ماهی تون استفاده میشه. اسکایپ جک اغلب در کنسرو ماهی تون استفاده می شود. در انتها باید گفت که در مورد ماهی‌های پرورشی و آزاد تفاوت بزرگی وجود داره. در مورد ماهی‌های صید شده و آزاد در مقایسه با ماهی‌های پرورشی که در استرخا و آب‌های راکد رشد می‌کنند، دارای امگا 3 بیشتر و امگا 6 کمتری هستند. برای جلوگیری از التهاب و آسیب‌های مرتبط با آن مهمند. ماهی‌های پرورشی همچنین حاوی آلاینده‌ها، آفت‌کش‌ها و آنتیبیوتیک‌ها هستند. همونطور که اشاره کردیم، هنگام خوردن ماهی پرورشی و آلوده به جیوه مشکلات ایجاد میشه، به ویژه مشکل مقاومت آنتیبیوتیکی. بنابراین توصیه میشه در صورت امکان ماهی صید شده آزاد و تازه را خریداری کنید. توجه کنید که ماهی قزل‌آلای سفید یا سالمون صید شده آزاد رنگ نارنجی تیره نسبت به نوع پرورشی خود داره. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که نظریات، پیشنهادات و کامنت های خودتون رو در رابطه با این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدوارم شاد و سلامت باشید.